سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو میخواهیم درباره حقایق و علائم سرطان پروستات مطالبی رو در این ویدیو با شما در میون بذاریم. سرطان پروستات اغلب به استخوان‌ها سرایت میکنن و معمولا منجر به درد استخوان میشه. تعداد کمی از بیماران در اثر گسترش اپیدورال بیمار دچار گیر افتادگی نخاع میشوند که منجر به درد و اختلال عصبی میشه که بسته به محل ضایع نخاعی میتونه منجر به از دست دادن غیرقابل برگشت عملکرد روده، مثانه و توانایی راه رفتن شود. سرطان پروستات معمولاً غافلگیر کننده است، زیرا علائم و نشانه‌های زیادی بروز نمی‌دهد. علائم اولیه سرطان بسیار شبیه علائم ناشی از عفونت‌های پروستاته. بنابراین تشخیص سرطان پروستات میتونه بسیار سخت باشه. به همین جهت در صورت احساس علائم یا نشانه‌های پروستات فرد باید نخست به پزشک عمومی مراجعه کند و در صورت تشخیص بیماری شخص مبتلا به پروستات بعد از بررسی آزمایش‌ها باید به یک متخصص آگاه و با تجربه اورولوژیست مراجعه کند. بارزترین علائم سرطان پروستات عبارتند از مشاهده خون در ادرار و یا با میکروسکوپ. علائم دیگر عبارتند از ناتوانی در دفع ادرار، درد در هنگام ادرار کردن و کاهش وزن و تورم می باشد. مردانی که پدر یا برادرشان مبتلا به این سرطان هستند 2 برابر بیشتر در معرض ابتلا به این بیماری هستند. مطالعاتی انجام شده که نشان می‌دهد پیاده‌روی سریع ممکنه به سرطان پروستات کمک کنه. محققان دریافتند مردانی که با سرعت 3 مایل در ساعت یا بیشتر حداقل 3 ساعت در هفته راه می‌روند کمتر احتمال پیشرفت سرطان خود را دارند. مناسبترین درمان برای این نوع سرطان ممکنه همیشه مشخص نباشه. برنامه‌های درمانی بسته به اندازه تومور میتونه متفاوت باشه. عوارض جانبی درمان میتونه برای همه اشکال پرتو درمانی مشابه باشه. همینطور بسیاری از بیماران تعداد کمتری از عوارض جانبی رو با استفاده از درمان پروتون درمانی گزارش کردند. درمان برای بازیابی عملکرد نعوز باید بخشی از برنامه بهبودی هر بیمار پس از برداشتن پروستات باشه، اما بازگشت زود هنگام عملکرد نعوز در هر موردی امکان پذیر نیست. تشخیص زود هنگام سرطان پروستات بدون انجام غربالگری توسط پزشک دشواره. راه‌های مختلفی برای انجام این کار مانند اسکن دیجیتال رکتوم یا آزمایش خون که آنتیژن‌های اختصاصی پروستات رو اندازه‌گیری می‌کنند. وقتی فردی سطح بالایی از آنتیژن‌های اختصاصی پروستات داره، احتمالاً به این معناست که دچار پروستات عفونی شده که ناشی از التهاب یا سرطانه. همینطور مطالعاتی وجود داره که اثرات مثبت ویتامین دی را بر سرطان پروستات نشان می‌دهد. بیماران مبتلا به سرطان پروستات معمولاً دچار کمبود ویتامین دی هستند، در حالی که مردان سالم با سطح ویتامین دی کافی کمتر در اثر سرطان پروستات جان خودشان را از دست می‌دهند. این افراد همچنین موارد کمتری برای ابتلا به سرطان تهاجمی دارند. دوز توصیه شده ویتامین دی کمتر از 10,000 واحد در روز است. البته هنوز هیچ تحقیق مشخصی مبنی بر ارتباط سرطان پروستات و مصرف ویتامین دی وجود نداره. بنابراین تحقیقات بیشتری مورد نیازه. اما کاربرد ویتامین دی در بدن به این صورت هست که در اصل گیرنده‌های ویتامین دی در سطح سلولهای بدن نقش مهمی را ایفا می‌کنند. هنگامی که ویتامین دی مصرف میشه به این گیرنده ها متصل میشه. پس از اتصال سیگنال های شیمیایی از ویتامین دی ارسال میشه که به سلول ها دستور میدن چه کاری را انجام دهند، مانند مردن یا تقسیم سلولی در بدن. در حقیقت همین گیرنده ها را میتوان در بافت پروستات یافت. بنابراین ویتامین دی به آنها نیز متصل میشود. باور محققان بر این است که این همان چیزی است که باعث از بین رفتن سلول‌های سرطانی، توقف رشد یا عدم گسترش آن به سایر مناطق سیستم می‌شود.
به همین دلیل است که محققان معتقدند که ویتامین دی برای سرطان پروستات مفید می باشد. همینطور یافته‌های دیگر نشان می‌دهد سلول‌های پروستات قادر به تبدیل فرم‌های غیر فعال ویتامین دی به انواع فعال هستند. بسیاری از سلول‌های سرطانی این توانایی را از دست می‌دهند، اما هنوز گیرنده‌هایی دارند. به همین دلیل است که مکمل ویتامین دی برای کند کردن رشد سلول‌های سرطانی مؤثره. بیشترین موارد سرطان پروستات در ایالات متحده است. احتمالاً به این دلیل است که آمریکایی‌ها در معرض نور خورشید کمتری قرار می‌گیرند. امروزه مردم بیشتر وقت خود را صرف کار در محل کار و در خانه می‌کنند. از این جهت مهم است که با یک پزشک در مورد سطح ویتامین دی و تغییرات سبک زندگی و رژیم غذایی که میتونه برای کاهش خطر ابتلا به سرطان پروستات مؤثر باشه صحبت شود. همینطور گیاهان و ادویه‌ها به دلیل خواص ضد باکتریایی، آنتی اکسیدانی، ضد التهابی و ضد سرطانی خودشون شناخته شدند و این یک ایده مناسب برای درمان پروستات می باشه. در این میان گیاه پونه کوهی یک گیاه مهم آشپزی است که به دلیل برگ‌های خوش‌طعم آن به عنوان یک افزودنی غذایی استفاده می شود. ترکیبات شیمیایی این گیاه عبارتند از کاروکرول، تیمول، لیمونن، پینن، اوسمن و کاریوفیل هست که به غذا طعم مهمی رو میدن. این ترکیبات یعنی کاروکرول نقش مهمی در درمان سرطان داره. همچنین پونه کوهی سرشار از ویتامین K و فیبر می باشد. مواد کاروکرول یک فنول با خواص ضد باکتریایی که در رق پونه کوهی هم وجود داره. طعم و بوی مطبوعی داره و در نتیجه از آلودگی باکتریایی جلوگیری میکنه. همچنین باعث آپوستوز یا خودکشی سلول‌های سرطانی در بدن میشود. مکانیسم اصلی چگونگی کشتن سلول‌های سرطانی توسط ترکیب کاروکرول هنوز ناشناخته است. اگرچه پونه کوهی یک گیاه آشپزی است، اما خواص دارویی آن توسط بقراط در قرون اولیه برای بیماری‌های معده و تنفسی شناخته شده و مورد استفاده قرار می‌گرفت. حتی امروزه در یونان به عنوان یک درمان برای گلودرد عمل می‌کند. همینطور در طب سنتی اتریش از آن برای درمان بیماری‌های تنفسی و ناراحتی‌های عصبی استفاده می‌شود. همینطور رژیم غذایی نامناسب خطر ابتلا به سرطان پروستات رو افزایش میده. محققان تاکید کردند افرادی که غذاهای مدیترانه‌ای مصرف می‌کنند کمتر به سرطان پروستات مبتلا میشند. نتایج نشان می‌دهد که غذاهای مدیترانه‌ای به عنوان یک رژیم غذایی سالم برای افراد مبتلا به پروستات به خوبی عمل میکنه. تخمین زده می شود که سالانه نزدیک به 10,000 نفر به دلیل سرطان پروستات در انگلستان جان خودشون رو از دست میدن و این ارقام سال به سال افزایش پیدا میکنه. همینطور تحقیقات محققان برجسته در زمینه سرطان در ایالات متحده ممکنه با معرفی داروهایی مبتنی بر پونه کوهی در آینده جایگزینی مناسب برای درمان مشکلات پروستات باشد. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، اونو با دیگران به اشتراک بگذارید و همینطور از دیگر ویدیوهای کانال ما هم دیدن بکنید و خوشحال میشیم که کامنت ها و تجربیات خودتون رو در پایین این ویدیو همینطور فراموش نکنید. گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که از ویدیوهای ما دیدن میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.